خب بینای گرامی، قبل از اینکه توجه شما را به بخش دوم برنامه دریچه مخصوص جوانان جلب کنم، میخوایم توضیحات بسیار کوتاه و مختصری خدمت شما عرض برسانم. شما برنامه را قسمت اولش دیدین. جوانان نازنین ما آمدن حرفای خود با شما شریک ساختن. همونطور که بر شما قبلا گفتم، کسانی از این جمع بودن که تا اکنون حتی مقابل کمره قرار نگرفته بودن و صحبت نکرده بودن، ولی ما آیسته آیسته همین زمینه را مساعد میسازیم که جوانانی به این صحبت کنن که تا فعلا حرف برای گفتن دارن اما موقع برشان مساعد نشده، و یکی که بعضا احساس میکنن که ما اولا جرأت ندارم مقابل کمره قرار بگیریم. ما سعی میکنیم که جوانان ما بیشتر رشد کنه، استعدادهایشان رشد کنه، جرأت بیشتر پیدا کنن و داخل جامعه افغانی خود چون مصدر خدمت بیشتر شد. اما یک هموطن ما از داخل کشور انتقاد کرده بود که اگر ما میخوایم که زبان ما رشد کنه، چرا جوانان ما با زبان انگلیسی صحبت میکنن؟ خدمت هموطن خود عرض کنم، اگر شما هم 10 ساله یا 5 ساله یا 7 ساله یا ای که در کانادا متولد میشدین با کانادا میبودین و بیشتر اوقاتان در بین غیر افغان ها میبود یا در مکتب و یا پانتون اینا، شما هم یقین داشته باشین که مشکل در زبان پیدا میکردین. و ما قدر میکنیم جوانان ما را که در همینجا تولد شدن هنوز هم با زبان مادری خود تا اون اندازه‌ای که بخواین مشکل خود حل کنن یاد دارن، تکلم میکنن. نباید ما همیشه انگشت انتقاد بگذاریم. مثلا کسانی در همین تورنتو که انتقاد بر جوانان ما میکنن که تلفظ غلط دارن، که زبان مادری نمیفهمن، مشکل دارن. اما این جوانان ما شما سوال میکنن در تورنتو که شما چی کردین برای نسل جوانی که امروز مورد انتقاد قرار میدین؟ کدامتون مکتب اینجا باز کردین؟ مثل دیگه کمیونیتی ها ایرانی ها رو ببینیم که اینا زبان حتی امروز شامل سیستم دولت کانادا ساختن. ما چی کردیم؟ وقتی ما کار خود ما انجام نمیدیم و همیشه انگشت انتقاد بر روی دیگران میذاریم، به این معنی است که خود ما اول در قدم اول باید مورد انتقاد قرار بگیریم، چون کار در توان انجام کار را داریم ولی نمیکنیم، ولی انگشت انتقاد همیشه دراز میکنیم. ما قدر میکنیم جوانان عزیز خدا، ما استعدادهای از اینا را قدر میکنیم و در ضمن برنامه دریچه برنامه زبان شناسی نبود، برنامه بود که مشکلات خود جوانان بگه. مهم نیست که با کدام زبان میگن، مهم نیست که جوان مقابل کمره قرار میگیره حرفهای خود با دیگران تقسیم میکنه، باید کسایی که باید بفهمن حرفهای از اونا رو میفهمن. ما مشکلات بسیار زیاده در خط داریم تا که مسئله زبان بیشتر توجه کنیم. زبان یک بخش از زندگی ما هست بین‌دای گرامی، اما یک نسل بعد، 2 نسل بعد شاید همین بی‌توجهی که ما داریم، شاید زبان ما هم کمتر تکلم شود در بین هموطنان ما. ولی اگر ما کسایی که انتقاد میگن در تورنتو از آینده تشویش داریم، بفرمایید مثل جامعه ایرانی ها فعال شوند، مکاتبی را باز کنن، درس‌های خصوصی بتن، حتی از تلویزیون ها میتونن که اینا به درس بتن تا جوانان متوجه شن. وقتی که کار نمیکنن، پس انگشت انتقاد جوانان متوجه از اوناست که شما بزرگا کاری نکردین و ما را هم به آل خود ما بگذاریم. ما جوانان خدا میخوایم که در بین جامعه افغانی ما رشد کنن، اینا را قدر میکنیم، عزت میکنیم و مهم نیست برای ما که با کدام زبان صحبت میکنن. مهم برای ما است که جوان ما بیشتر فعال شود، جوان ما بیشتر مسئولیت پذیر شود، جوان ما پیشگام شود در جامعه افغانی ما و بالاخره رهبری همین جامعه کوچک ما را در تورنتو به دست بگیرن. بالاخره ما در بین تمام کشورهایی که در کانادا زیستانن از آخر دوم هستیم. دلیلش بیشتر اینمی خودخواهی ها و انتقادات بی جای ما بوده. حالی که نسل جوان ما بخواهیم که رشد کنه و اینا این جامعه را تغییر بدن، ما بریم از طرف پایین کم کم بالا بریم، باز هم یک تعداد انسان هایی که شاید هم خودخواه باشن، شاید هم دلسوز باشن و شاید هم فقط دوست دارن که حرف بزنن، مانع میشن که جوانان ما رشد کنن. جوانان عزیز، تلویزیون جهانی امید 24 مثلا برنامه دریچه برای شما بیشتر ضرورت داره و برای شما خدمت میکنه. در هر زمانی که شما صحبت میکنین مهم نیست، مهم برای ما است که شما در جامعه تان بیشتر رشد کنین، مسئولیت پذیر شوین و جامعه تان رهبریش به دوش بگیرین.
توجه کنین به بخش دوم برنامه دریچه مخصوص جوانان. ولی قبل از آن تشکر میکنم از سرویس غذایی ریاض که بخش غذایی را اسپانسر کرده بودن، از نوریه جان کامران که بخش مصرفات ما را اسپانسر کرده بودن، و از ولید جان شهابی از سیلور ساین که بناها و ساین های مقبول برای ما درست کردن. توجه کنید به ادامه برنامه. حالا بریم طرف فقیری صبح. فقیری صبح یک جوان چطور بتانه که با همه مشکلات هایی که در جامعه خود داره، در سوسایتی خود داره، بتونه که سکسسفول باشه. سلام علیکم. معذرت میخوایم که در انگلیسی رسپاند میکنم. خود در این سایف was at the end of the day there's a fundamental question we always have to ask. Success is an objective term. It's more important to ask, where did you start, right? We don't have the same starting line. The Afghan community, there's so many successful stories. There's successful stories in this room right now, and the stories that we've heard. But I think at the end of the day, we have to keep in mind that people that have, Afghans that have come to this country, they have not had the same opportunities as other immigrant groups from the perspective that, and we've had conversations here, is that a lot of Afghans here that come here, especially the ones post-2001, they've seen 3 wars. They don't have the same support base. Yes, there's OSAP. Yes, there's a lot of opportunity in this country. Some of us have more opportunities than others in that we have families that we don't have to take care of. We have a reference points where we have a male or a female role model. What about the Afghan that only has one mother or has only one father? Right? That's very important. Yes, Canada is a great country. People do have opportunities, but the opportunities cannot be taken advantage by everybody, because at the end of the day, those same opportunities that we all have were sometimes restricted by what's going on at home. Afghans here in this country living here, they should feel a source of pride, because there are so many role models to look up to. Not everybody needs to be an engineer, doctor, or lawyer. We can be in mechanics, in the social activism, in any field. The fact of the matter is there's so many people to be inspired from. So success should be based on where you started and how you finish, right? And to be honest, I think there's a lot for Afghans to be proud. We're building this country, and we will continue to build this country. But the way we build this country is to recognize that we're all trying. We all have to work together, and we're a very diverse country from Afghanistan when we come from different perspectives. But we all have to work together. But just keep in mind that just because someone becomes a lawyer or engineer does not necessarily mean that when somebody is a social activist or works in a mechanical field or is a teacher, they might be just as successful as the other person. Maybe they only had one father. Maybe they came here when they were 15. Maybe they went through 2 wars. What if that person who became a lawyer was born and raised in Canada? This is very important. So I think we should all keep that in mind. Thank you so much. Well, فقیری صاحب، باره از مشکلات، پرابلم هایی که امروز در جامعه تورنتو هست. We have a lot of problem. It's one side. اما در پهلوی از این، شما چه فکر میکنین در بین جامعه افغانی و هندی و چینیزی و ژاپنی، یعنی against Indian, Japanese or Korean, why the Afghans are really not successful? So what's the reason? I would have to respectfully disagree with that. I think Afghans are very successful. When we mention the Iranians or the Indians or the Chinese or the Koreans, we have to ask when they came to this country versus when did the Afghans came. The vast majority of Afghans came post-2001. The earliest ones came in the 1980s. Most of them settled in 3 countries: United States, Germany, and Canada. The ones came in the 1980s. If you look at them, the ones that were born and raised, most of them are in the same line as the Iranians, Koreans, Chinese. But remember, the Chinese, Koreans, and Indians, they came in the 60s, right? And remember, the other thing to keep in mind is Afghanistan's been war since 1979.
But even from 74 to 79, there was problems. The country's been on war for 43 years. Now, they have not had any stability. So, but the success, as I said already earlier, should be based on how you started. We do have successful stories. We have an MP, member of parliament, that's Afghan. We have engineers, we have lawyers, we have doctors. But again, we also have people that are teachers, people that are working on the ground and making Canada a successful country. And Canada will not be the same without the effect of the Afghan community, not just in Toronto, Montreal, and even in Vancouver. We are successful, but I think the success is still not seen yet. The success is, we are in influx. The success will be seen in the next generation. Success is seen in this room right now when we have people with different perspectives. We are building the success based on certain community support bases, like the Afghan Professionals of Ontario, or the Afghan Women's Organization, or other organizations that are trying to build a support base for some of us that didn't have it, but for the next generation. So with all due respect, I don't think it's a fair comparison if we compare ourselves with other communities, because those other communities came here a couple of decades, right? And we also cannot compare with the other communities were those communities coming from war-torn country. If we look at Afghans in the 1970s, for example, the ones came in the 1970s in the United States, we look at a man by the name of Khaled Hosseini, who's a prestigious writer, but he's seen to be, one of the most renowned writers in the West, immigrant writers. So this is important because we have had not the same start, right? And I think if we think about it, at the end of the day, if we did have the same start, our numbers would be the same. Yeah, thank you so much. اما فقط مشخصا سوال ماهی است. حالا از سفر طولانی که از 50 سال یا 70 سال قبل صحبت بکنیم، بین از سال after 2001 or دهه 90 که برش میگن از 25 سال به این طرف، اگر جوانی که به کانادا آمد 1 ساله بود امروز 25 ساله است. درست؟ اگر در سال 1990 آمد امروز به تردید که 27 ساله است. اگر در 2000 آمد امروز او 17 ساله هست یا 18 ساله میشه. حالا گذشته های ما یک دستاورد خوبی داشتن، چشمگیری داشتن که that we proud of them. حالا مشخصا ایون جنریشن ما، یعنی تنها جوانای ما به این میز ختم نمیشه که اثر یسرا جان باشه تا سروری سر. من فکر میکنم جوانای خیلی زیاد دیگه هم در خانواده‌های ما شما هستن، در سوسایتی ما شما هستن. نظر شما در مورد اونا چی است؟ اونا واقعا چقدر تونستن که از محیط کانادا از اپورتونیتی که در کانادا از اونا استفاده کرده باشن؟ I think they did as much as they could. They didn't have the support base. Okay, let's talk about the Iranian and the Pakistan. For example, if we look at the Iranian and the Pakistani communities, they should be commended and respected for their success. They've done a phenomenal job. But one of the things to keep in mind with those communities, the support base, what I mean is, for example, this conversation right here, it's a support base. They've had, for example, if they're having issues, they would have certain support bases, for example, with parental issues or educational issues, right? Or they go and they've had like Sunday school where they can learn Farsi or they can Urdu, or they go to a certain masjid where there's a lot of Pakistanis, they help each other, and that's great. But remember this too, those same community members, they struggled 30, 40 years ago, just like we're struggling now, right? So those support bases are so critical. Just because you can get OSAP, just because you can get a Bachelor of Science or a Bachelor of History, a Bachelor of Arts, what if you don't know that maybe after you graduate university, you need to network? Or maybe the guy that you met at the masjid is actually now an engineer. Maybe you could go talk and network with him. Right off the bat, you skip the job line and you have the network base. Support base is so critical. In some respects, it's much more important than having the sheer education. We're learning it the hard way. My generation, I came here to this country when I was 10 years old. And if I knew that you had to network, I probably wouldn't have to wait 6 or 7 years to get into my field. Right? This is very important. Ramajan said he was the only one in his program that was studying. And like, imagine if there was another Afghan or a community. What if someone else was an engineer in aerospace and they were able to go and teach him the way or mentor him? We're learning right now mentorship. This is very important. I think we are successful, but I think our success should not be measured yet. بسیار تشکر.
گر ندانی غیرت افغانی هم بر میدان آمدی میدانیم. این واقعا حرفی است که همیشه من به یاد داشتم، به ذهن داشتم و امروز من بیشتر معتقد و جوانان عزیز ما که در سراسر کانادا هستند بیشتر معتقد شدم به افکار اینا و برنامه های دراز مدت و کوتاه مدت اینا همه کسانی هستند که واقعا دانستن با وقت کم دستاوردهای خیلی عالی و چشمگیری داشته باشین. Thank you so much for being with us. و فکر کنم دوستان عزیز میریم طرف بخش دوم و بعد از یک میان برنامه برمیگردیم. با تشکر فراوان از همه شما دوستان گرامی که تا حالا برنامه دریچه را دنبال کردین و تشکر خاص از اونایی که واقعا به دقت دیدن و حتما نظریاتی دارن در قسمت برنامه و طریق بهبودی برنامه. فراموش نکنین که نمبر تلفنی که و ایمیل آدرسی که در گوشه تلویزیون میبینین حتما میتونین که شما نظراتتون با ما وصل بسازین و در صدد خوبی برنامه شما هم سهم باشین. و تشکر از حضار گرامی که امروز تشریف آوردن. امروز نظرات خیلی خوبشون شنیدیم و دانستیم که یک جنبندی خیلی خوب است صحبت‌های اینا داشته باشیم. و دو جوان خیلی خوب در کنار خود دارم، سایر جوانایی که امروز امشب تشریف داشتن و قبل از اون میخوایم یادآوری بکنم که اونایی که واقعا اگر دست تحصیل دور هستن کار میکنن مورگیج میتن اونا قدردانی باید بکنیم. اونا واقعا دست بالای در قسمت خانواده و در قسمت مدیریت خانه‌شان دارن که باید جا داره که از اونا از نظریاتشان تشکری بکنیم. و حالا دو جوان در کنارم ششتن، نوریا جان و همچنین سروری صاحب. میریم در کل از حرفای امشب ما یک جنبندی میکنیم طبق معمول دریچه برنامه‌ای است که همیشه در قسمت دوم میشه جنبندی میکنیم که خب کدام موضوعات امشب در میز بحث شد و چی دستاوردهایی داشتیم و چی حرفایی داشتیم. بنابراین میریم طرف جنبندی صحبت‌های امشب. از سرویس شروع میکنیم. سلام، تشکر میکنم از تلویزیون امید 24 که ما را در این برنامه زیبا دعوت کردند و از تمام مهمانان و دوستانی که جا آمدند نظریات خودت بر ما گفتند و بسیار چیزای خوبی را شنیدیم و میخواستم درباره هماهنگی خانوادگی یک بخش از برنامه که پیش خودم است میخوام صحبت کنم. این بود که میخواستیم از فامیلین محترم و از تمام فامیلای افغانای خودمون میخوایم که تا با پسران خود و دختران خود و خانواده های خود رفتاری آسانتر کنن و اونا را در مسائل علمی، مسائل ورزشی و مسائل کاری که است و را تشویق کنن و نباید هر خانواده افغان مثلا پسری از او باید دکتر باشه، پسری از او باید انجینر باشه، پسری از او مثلا چیزی باشه که فقط پدر یا مادری از این شخص میخوان و این جوان باید همون چیزی که خودش راستی از دل میخواد، همون چیزی که رای ویژنی که خودش داره همون راه را دوام بده و خانواده همیشه یا را تشویق کنه، خواهر برادر را تشویق کنه، پدر فرزند خود تشویق کنه، هر کاری که مثلا با میل پسر خودش می باشه و با میل دخترش می باشه اجازه بدن برای از او که اپورتونتی را بگیرن و خود یک جای برسونن. بسیار تشکر. یعنی در کل هماهنگی باید وجود داشته باشه بین خانواده. خب نوریا جان، از دید شما بر بحثایی که امشب شد کدام جنبهش خیلی خاص بود و چی دست جمع‌آوری کردین؟ به نظر من دو پوینت بسیار مهم بود. یکی که سپورت فامیلی باشه و دوم از یک موتیویشن از طرف فامیلی باشه و دومش که فامیلا باید یک پسنداز برای اطفال خود داشته باشن که اونا که از فارغ التحصیل صنف 12 میشن اطفالشان نه با وساب حاجت نباشه که با وساب یا با کدام قرضه بانک اونا تا 10 سال 5 سال دیگه کار کنن تا پس قرضه خود پیاف کنن. مهمتر می است که والدینشان آینده اطفال خود فکر کنن و از بسیار طفولیت و از بسیار شروع یک پسنداز بر اطفال خود داشته باشن که کانادا مثلا پیشتر ما گفتم لند اف اپورتونیتیز که خود گورنمنت هم امیر دمی ایسا کمک میکنن. مثلا اگر RSP بخرن
خود کانادا هم یک مقدار پول است که کمک میکنه برای از اطفال. و پوینت اولی هم که موتیویشن، هر چقدر که فامیلا میتونن تا که میتونن اولاد خود سپورت کنن و انکوریجشون کنن که در هر فیلد که هستن، چی فیلد که شاید به نظر والدین فیلد صحیح نباشه، مثلا دکتر و انجینیر و ترانر باشه، یک فیلد بسیار مثلا یک فیلد باشه که از والدین بزرگش باشه، اما بازم تشویق کنن و موتیویت کنن که اونا دمو گول خود برسن و به مو علاقمندی خاص خود یک جای بهتر برسن. بسیار تشکر. و دوستان عزیز، در کل جنبندی امشب حمایت خانواده ها، تشویقشان و همچنان اعتمادی که بین خانواده می باشه و پیشرفت های یک جوان در قسمت های کاریشان. پس با ما باشین تا همه یک جا باشین. این بود قسمت اول برنامه. باز یک میان برنامه میریم طرف دوم. بازم خوش آمدید میگم دوستان شما را. در قسمت دوم برنامه رسیدیم، قسمتی که صرف پیامهای همه حضاره می داشته باشیم. در آغاز میریم طرف سروری صاحب. سروری صاحب، پیامتان مشخصا در قسمت برنامه دریچه، در قسمت پیشرفت های جوانان در تورنتو، مثلا در کل یک پیامتان رو میخوایم کوتاه داشته باشیم. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. اولتر از همه از تلویزیونی امید 24 تشکر میکنیم با برنامه مفید و تربیتی دریچه و امروز تشکر از تمام جوانایی که اینجا بودن و برنامه بسیار زیبا مفید و کوشش میکنیم و تشکر از شما گرداننده با تجربه کشورمان که برنامه را با زیبایی پیش بردین و ما میخوایم که برنامه با هماهنگی جوانان رشد کنه و پیشتر بره و با تشویق هم دیگر ما بتونیم که در آینده برنامه خوب، بهتر و مفید پیشکش کنیم. خب مثل که قبلا گفتیم، تشکر بسیار زیاد از تلویزیون امید که ما را اینجا دعوت کردن. بسیار برنامه خوب، بسیار برنامه اینترستینگ. دیگه ما از دیگه جوانا خواهش داریم که لطفاً تشریف داشته باشن اینجا در این برنامه، چون که بسیاری جوانا شاید خبر ندارن از این برنامه دریچه. از او خواهش میکنیم که بیاین اینجا ما را جوین کنن. بله، تشکر بسیار زیاده. با عرض احترام به همه دوستا، این پروگرامی که ما فعلا اولین دفعه است که آمدم و واقعا اطلاعی از این برنامه نداشتم و این اپورتونیتی را که این لحظه برای شما دادین که میتونم برای شما جوانا و جوانایی که در افغانستان هستند و در جوانایی که در کانادا هستند یک پیام دارم که برایشان برسانم، ولو که هر جای دنیا که هستین میتونین به چیزی که بخواین میتونین رسیده. فرق نمیکنه که در چی حالت هستین، اگر بخواین خواستن در دست خودت است و you can do it. Doesn't matter what situation you are in, you can do it. و باور به خدا بکنین که تنهایی بهتر است که بتونی. اگر خودت با تنهایی خودت با زور بازوی خودت اگر به یک آرزویت برسی، به گولت برسی، او دیگه نالجت بسیار بالا میشه. و ایره براتون بگویم که پیسه و آل پیسه را که میسازی برات همیشه نمیمانه و به آرزو و نالجت برسان خدا که هیچ وقت او را از کسی از پیشت گرفته نمیتونه. پیغامم بر وطندارای عزیزم و دوستای عزیز که اینجا شیشتن. اول گپ میخوایم تشکری کنم از امید تیوی 24 و برنامه دریچه و از خود شما حفیظی صاحب و از نصیر جان خالد که یکی از گوینده‌های و برنامه سازای بهترین افغانستان است و بر من افتخار است که من بین شما هستم اینجا و پیغامم میسته برای جوانای عزیز، برای دوستای عزیز که یکی دیگر را تشویق کنین،
پازیتیو باشین، یکی دیگر کمک کنین، همبستگی داشته باشین، یکی دیگر ذلیل و بی‌جرأت نسازین و همیشه فخر داشته باشین از کجا هستین و از کجا آمدین و کجا میرین. تشکر. ما همیشه به حساب شکوه ما از جامعه ما همیشه می بوده، خصوصا از طرف جوانان، که ما یک پلتفرم نداشتیم یا یک جای بر ما نبوده که ما اگر کدام پرابلم می داشته باشیم یا مرجع نبوده که ما اونا را کانتکت بکنیم. و تلویزیون امید از طریق پروگرام دریچه همون پلتفرم برای کلگی ساخته، خصوصا برای جوانان، و امیدم از کلگی همی است که کلگی امدل شوند و به این پروگرام مراجعه کنند که این پروگرام نه تنها برای یوت است یا برای جوانان است، برای فامیلی می باشه. هر پرابلمی که می داشته باشن میتونن از طریق دریچه با تلویزیون امید به تماس شوند. پیامهای است به تمام افغانای مقیم تورنتو و خصوصا به شخصا و کسانی که در با انجمن جوانان و انجمنهای افغانای مقیم تورنتو اینجا کار میکنن. یه است که ما زیادتر یک پیشتر قسمی که نوریا جان گفتن یک جایی کار داریم، یک بیزی کار داریم که همین جوانای افغانا مثلا می جوانای افغان از یک کشور جنگ زده آمدن، اولش بسیار ریفیوجی امیگرانت، زیادی نفرایی که مثلا پروگرام داره، پرابلم داره، در دسترایی که ایجاد ما خودمون جریان داریم، نفرایی که هستن پیش رویشون میه وکیل کار دارن مثلا یا دیگه کمکایی که کار دارن، کسی نیست که مثلا برن و اینجا گپ بزنن برایشون. و میخوایم یک چیزی باشه که یک جایی باشه که همین جوانا بیان و ابراز نظر کنن و یک جایی باشه که کمکی به جوانای افغانای تورنتو شوه. و میخوایم تشکر. On December 15th, my brother with a known mental illness, Salman Fikiri, was killed after interaction with 10 to 20 guards. According to the coroner, Salman had 50 bruises. To this day, there has been no one that has been charged. The family has been looking for accountability and transparency. My family still does not know what happened to my brother. Those 50 bruises were blunt impact trauma. The last few minutes of his life, both his legs and hands were cuffed. He was pepper sprayed twice. He was in segregation. 2 days before his death, he was supposed to be transferred to a psychiatric facility. Salman needed a bed and a doctor. Instead, he got fists and cuffs. My family, to the Afghan community, and to Canadians at large, this is a story that we all have a case in, that we all have a stake in. Anyone who has a conscience and who believes in mental health has to be disturbed with this case. When a mentally ill man is killed by people under government care. On December 15th, to mark his 1-year anniversary, we will be holding a vigil at Dundas Square. We will continue to fight for accountability because that's what Salman deserved. And we as Canadians and to the Afghan community, mental illness is very important for all of us because we're all affected and we need to continue to fight for answers. I think this gathering, we're given a profound opportunity to build what I would call earlier a base where we can bring Afghans from different walks of life and to be able to build the support base for the next generation going forward. And I think this is an important conversation. I'd like to thank Umeid TV for this opportunity and also, fellow individuals that are with me here today. But I think this is something that we need to have to help the individuals in the future, but also ones that are struggling right now. Thank you so much. And I want to thank you, and I want to promise you that we are very sad what happened on 4 December 2016. We promise you all Afghans are with you and you're not alone. Thank you so much for being with us. و تشکر از دوستان عزیزی که تا حالا با ما بودین و این بود برنامه امروز دریچه. دریچه یک سراغی است. طرف کوچکترین یا بزرگترین فرد یا افراد خانواده ما که در هر گوشه از دنیا زندگی میکنن، بخصوص تورنتو، میریم تک تک میزنیم، مشکلاتشون رو پرسان میکنیم و دی میز بزرگ مدور جمع میشیم. پس همون حرف مامی است که چی کسی میخواهد که من تو ما نشویم خانه اش ویران بود. این بود برنامه امشب که تقدیم حضورتان کردیم. من یونس حافظی با تیم از همکارانم نوید جان، امید جان و جناب خالد صاحب و تیم تکنیک، تیم کامرا و تیم لایت و تشکری خالص همتون.
این بود برنامه امشب که تقدیم حضورتان کردیم. تا برنامه دیگر و تا یاد دیگر و تا هفته دیگر، خدا نگهدار. با تشکر فراوان از سرویس غذایی بسیار مزه‌دار و خیلی مزه‌دار ریاض که واقعا نانشان لذت خاصی داره که امشب برنامه ما را اسپانسر کردن و سپاسگزاری ویژه ازشان دارم. تشکر. با تشکر از بانوی موفقی که در کنار ما است، خان نوریه که اسپانسر شدن برنامه امشب، و همچنان تشکری از همه ایزانی که امشب تشریف آوردن. حالا مشخصا می‌خوایم که پیام نوریه جان در قسمت برنامه امشب بپرسیم. تشکر یونس جان، برنامه بسیار دیدنی بود و beneficial بوده که I'm sure کل جوان از این پروگرام بسیار برشان مفید می باشه and I'm happy to be a sponsor. تشکر از شما و تشکر از همه بینندگان عزیز. شبتون بخیر. آقای شما هم در برنامه امشب بودین، صحبتهای جوانان رو گوش کردین. چطور بودی پروگرام؟ یعنی پروگرامی هست که به درد بخور جامعه ما باشه، هموطنان ما رو بتونه دوره هم جمع کنن نکنن. چطور؟ سلام به شما سلام به تلویزیون امید 24. پروگرام بسیار خوب، بسیار جالب و این شروعش که به این رقم بود ان شاء الله آینده بسیار خوب داره. کوشش کنن اگه جوانای محترم دیگام دیگه جوین کنن، یک جای شون، بسیار نتیجه خوب میده، چرا که همه جوانای ما که در مملکت آمدن هستن همه مشکلات خود دارن، باید همکاری شود. خب بیننده گرامی، صحبتها را شنیدین، پیامهای هموطنان ما را شنیدین. بخش دوم برنامه دریچه بود. ما قسمی که شما در میبینین سیاسی، اجتماعی و فرهنگی، و برنامه امشب ما برنامه اجتماعی بود. برنامه سیوم دریچه با تاریخ اول جنوری ثبت میشه. برنامه سیوم دریچه برنامه است که مخصوص خانواده هاست. خانواده های ارجمند کنار هم جمع میشن و یک شب بسیار تاریخی رو به یادگار میگذارن. اما برنامه سیوم متفاوت تر است از برنامه که دیدین. گفتیم برنامه است که شب شعر و شب غزل است و برای معلومات شما به آگاهی های برنامه سیوم دریچه توجه کنین. تشکر از توجه شما و یادتان باشه هر کجایی که هستین با ما باشین تا همه یک جا باشیم. شاد باشین.